پیام به ارتش آزادی. مریم با شما و در شما پیروز شد و مقاومت و عدالت را به اوجی تازه رساند. گفته بودیم در جایی که هنوز یک قطره قانون و یک ذره آزادی و وجدان وجود دارد، تردید نکنید که ما پیروز می شویم. بله، به آخوندها و پاسداران دور و نزدیکشان می گویم که در تاراج و تجارت شما برنده اید، اما در قانون و عدالت ما برنده ایم. به تاراج دادن بیت المال ملت ایران و تجارت نفت و خون حیطه شما و انصاف و قانون قلمرو ماست. پیام به لشکر فدایی اعتصابی در لیبرتی در 88 روز، مسعود رجوی، 6 آذر 92. درود و سلام بر قهرمانان رزم بی امان تا پایان. امروز 88 روز اعتصاب قضا را با یاران اشرف نشان در کشورهای مختلف جهان پشت سر گذاشتید. راستی که اشرف در همه جا تکثیر و شعله ور می شود. فرزندان رشید ایران به دنیا نشان می دهند که با دست خالی و بدون سلاح میتوان و باید، البته با مایه گذاشتن از جسم و جان و روح و روان. این چنین اسطوره و کهکشان اشرف را با یک درس درخشان دیگر به بیکران و به جاودان رساندید. در این اثنا شعری را که برادرانمان در حال اعتصاب سروده بودند دریافت کردم. گفته بودید گرچه در اعتصابیم تحلیل رفت جانها، اما اراده هامان کوبند طرز طوفان. در این نبرد خونین سستی و ضعف هرگز، جنگین تا به پایان. بر ما هراس جان نیست، آماده فداییم، پیمان سرخ بستیم تا روز وصل یاران. از طرف دیگر دیروز خواسته و موضع مریم را شنیدیم که در 87 روز اعتصاب قضا از یاران اشرف و مجاهدان محبوس در لیبرتی، در ژنو، لندن، برلین، اتاوا و ملبورن که در منتهای وخامت وضعیت جسمی در آستانه شهادت قرار گرفتند، بار دیگر درخواست کرد از اعتصاب قضا خارج شوند، به خصوص که داوطلبان جدید وارد شده و جای آنها را پر می کنند.
تردیدی ندارم که او در فکر اهرم‌های کارآمد سیاسی و قضایی است. از یکایک که شما که در آستانه شهادت قرار گرفته اید خواهش و تمنا می کنم درخواست مریم را به گوش بگیرید و دستورالعمل پزشک را در مورد خودتان اجرا کنید. پزشکان می گویند 72 روز اعتصاب غذا در جریان گروگانگیری 6 و 7 مرداد در سال 88 سقف اعجاب انگیزی بود، چه رسد به 3 ماه یا بیشتر از آن. درباره ترسیم کنندگان و تکمیل کنندگان کهکشان اشرف در لیبرتی و 8 کشور جهان با دست بردن عمدی در آن شعر مشهور میگویم: صورتگر نقاش چین، رو صورت یاران ببین، یا صورتی برکش چنین، یا تر کن صورتگری. بانگه به سیرت رو نما، درس درخشان را ببین، در پیکر زار و نحیف سرب گدازان را ببین، خصم حراسان را ببین.
صورتگر نقاش چین، رو صورت یاران ببین. صورتگر نقاش چین، رو صورت یاران ببین. صورتگر نقاش چین، رو صورت یاران ببین. رو صورت یاران ببین. صورتی برکش چنین، یا تر کن صورتگری. بانگه به سیرت رو نما، بانگه به سیرت رو نما. درس درخشان را ببین، در پیچر زار و نحیف. سرب گدازان را ببین، خصم حراسان را ببین. یکی از اتفاقاتی که هفته گذشته افتاد و این اتفاق دارای اهمیت راهبردی بسیار وسیعی در تحولات آینده منطقه خواهد بود و ابعاد بسیار عظیمی داره این عملیات، که به دلیل تحت تأثیر و تحت شعاع قرار گرفتن حمله احتمالی آمریکا به سوریه، فرصت ظهور و بازتاب به انعکاس خبری گسترده‌ای پیدا نکرد. همین حادثه حمله جوانان عراقی بود که در اردوگاه اشرف اتفاق افتاد و این عملیات از لحاظ مقیاس تأثیر بسیار بزرگتر از بسیاری از عملیات هایی است که در
حجم‌های وسیعی در گذشته اتفاق افتاده. یعنی شاید بشه گفت که تأثیر راهبردی این عملیات بر ادامه حیات منافقین بسیار بیش از تأثیر عملیات مرساد. اینا همه جلیقه ضد گلوله داشتن، کلاه داشتن، اصلا انگار آماده بودن برای یک عملیات، تسلیح شده مسلح. و این رو میشه به عنوان یک عملیات بزرگ که حتی با عملیات مثلا کشتن بن لادن نمیشه مقایسه کرد. شما ملاحظه بفرمایید، از 17,000 شهید تروری که در چند روز گذشته یادواره تجلیلی از اونها برگزار شد، 16,000 نفر از این شهدای ترور توسط گروهک منافقین به شهادت رسیدن. این درصد بسیار بالایی است. عملیات‌های متعددی اینها انجام دادن که عملیات مرصاد که از دید اونها فروغ جاویدان نامیده میشه، این عملیات بسیار سنگینی بود. که الان شما به رفتار سرکرده این گروهک یعنی مسعود رجبی نگاه کنید. بعد از حدود 7 روز که از این حادثه گذشته، عدم هیچ گونه واکنشی از سوی سرکرده این گروهک، همین امروز گمان زنی ها و فرضیه های متنوعی رو ایجاد کرده، تحلیل های مختلفی رو به وجود آورده. یا این کشته شده اسمش اعلام نمیشه، سکوت یا نشانه بخت، حیرت و در واقع شرایط بسیار سخت روحی روانی یک سرکرده گروهک میتونه باشه، یا اینکه هلاکت او چیزی غیر از این نمیتونه باشه. به اندازه قتل عام های ناشی از تهاجم هسته‌ای آمریکا به ناکازاکی و هیروشیما، اینا کشته گرفتن از مردم ایران و عراق تحت عنوان انقلاب ایدئولوژیک. تحت عنوان انقلاب ایدئولوژیک اینها همه زنان، یعنی همه همسران و شوهران رو، همه خانواده ها رو مجبور به طلاق اجباری کردن و اینا همه حلقه های در واقع زناشویی خودشون رو ریختن به پای مسعود رجبی. همه خانواده ها رو متلاشی کردن. شما دقیقا واقف هستید که اینها بودند که با جاسوسی در محیط هسته‌ای ما، یک فضای خیالی و موهومی و تصنعی در نظام بین الملل نسبت به فعالیت هسته‌ای ما ایجاد کردند. و هر آنچه که امروز ملت ایران از تحریم، از کاهش تعاملات جهانی و تأثیرات اون میبینه، همه ناشی از خیانتی است که اینها به ملت ایران کردن. آمریکا برای این که بتونه آلترناتیو و جایگزینی پیدا کنه، اومد اینها رو از فهرست کشورهای حامی تروریسم خارج کرد و به اینها در واشنگتن دفتر داد. اینها در اتحادیه اروپا رسمیت پیدا کردند و امروز برای اینکه آزادی عمل پیدا کنند و در مسیر اهداف استراتژیک آمریکا حرکت کنند، آمریکایی‌ها همین امروز معاون وزیر خارجه آمریکا با این مریم رجبی تماس میگیره، از او دلجویی میکنه و به او دستور میده که نیروهاشون رو از اشرف ببرن در لیبرتی و اعلام میکنیم که ما محافظت اینها رو به عهده میگیریم.
پیش ماست، این باوری تا فتح شب ها خورشید هنگام دمیدن زیباترین تصویر دنیا نظر ما تحمل رايات مسكني
انزل من عمی.